تمام عمرم زندگی کردم، اما فقط امروز این 8 ترفند عالی رو کشف کردم. بهتره خوب یادشون بگیری. خمیردندون رو با اسپرایت مخلوط کن و روی لکه‌های سخت آب روی شیرالات بمال. با حوله پاک کن، مثل نو میدرخشه. کمی خمیردندون رو تو مایتابه فشار بده. یکم مایع ظرفشویی و جوش شیرین اضافه کن. بعد کمی سرکه بریز و بذار واکنش بده و دستمال بکش. همه چی تمیز میشه و مایتابه تا 1 سال نمیچسبه. رختشویی رو یه چرخ بشور تا ماشین لباسشویی حموم تمیز بخوره. میفهمی چقدر چک توش بوده. برای شیشه و حمام هم کمی جرمگی داخل پلاستیک بریز. مایع ظرفشویی اضافه کن و با همون پلاستیک روی لکه‌های آب حمام بمال. بعد آب بکش. شیشه ها برق میفته. برای گشنیز همیشه تازه 1/3 باقی مونده رو ببر. ته یه بطری کهنه رو کوتاه کن. قاشق شکر و آب بریز و ریشه های گشنیز رو داخل بذار. طوری که سطح آب بالاتر ریشه ها باشه. هیچ وقت گشنیز تموم نمیشه. مایع ظرفشویی رو با اسپرایت قاطی کن و روی اجاق اسپری کن. راحت پاک میشه. اسپرایت رو با سرکه سفید قاطی کن و روی شیشه های سرویس بهداشتی بپاش. شیشه تمیز و بدون بخار میمونه. برای جرم کتری یه قاشق شکر بنداز، کمی سرکه بریز و کتری رو با آب ولرم پر کن و بجوشون. بعد بذار 20 دقیقه بمونه. وقتی آب رو خالی میکنی، رسوبات معلوم میشن و کتری تمیز و درخشان میشه. صابون دست رو با اسپرایت مخلوط کن و روی سیاهی و کپک دورسترینگ اسپری کن. لکه‌های زرد و کپک ناپدید میشن. اگه لازم نیست طلاهاتو ببری طلا فروشی تمیز کنی، کمی نمک، مایع ظرفشویی و سرکه سفید بریز. بذار کامل حل بشه. بعد با آب بشور و با دستمال خشکش کن. طلای تو مثل گل میشه. برای یخچال بدون بو یه کاسه چای خشک، جوش شیرین، کمی نوشیدنی الکلی و سرکه بریز و یه روز تو یخچال بذار. وقتی دوباره بازش کنی، همه بوها رفته و یخچال تازه است. میگن تا 3 سال هم بوی بد نمیاد. اگه خوشت اومد حتما فالو کن و بفرست برای دوستات.